من میگم آقا دستم پساوا بالا بگو بالا مانا چیزا میاد راک کریده یادل بس रब मैनू प्यार हो गया है दिल बेकरार हो गया है दिल बेकरार हो गया خب آن طرف به نظر کیل میشه آنن کیل نشده تو خیلی دی دیستو یک بوتان رنگ لیب سبز زیل دروازه دغمی کردار سیرت صورت علت خب چند گرفته دیگه یاد میده آج بچه کنفر نمیخنه آقا موبایل فرسیل کو یک دنن اون نمبر تازه فون کرده امور فون کو بگیچه دروازه اقبال لن السلام علیکم هم دیگه شماه تنام کازین هر چیز تختخ کردن پس وزن ندارم شرم نخور دیگه ایسته ایسته یعنی میتره اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن المهدي صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. مرحبا. बेचारे की टांग फ्रैक्चर हुई ऐसे ऐसे कट पे समझ रहे बूट
بوتای خلوش کو دے درش कसम जायचं گرفتم خالی خالی شیش هنالك واپسی رفت هو بچه واپسی رفت نه نه هنالك رفت चल पैसा भी था बुकी पार्किंग